قدیمترها تلویزیون ها رنگ نداشتند. کانالی هم حتی نبود که مدام عوض کنیم. سرمون گرم بود به 1 و 2. کنترلی هم در کار نبود. تلفن ها به جای 20 سیم و زنگ های دلخوش کنک سیم های فرخورده داشتند و زنگ های گوشخراش. فرش های لاکی و دستباف، آن هم چند تا 12 متری که جان آدم برای جارو زدنشان با جاروهای بیبرق بالا می آمد. آدم ها عاشق که می شدند جان می دادند برای یک خطنامه و نگاهی ناگهان از سوی اویی که دل برده بود. 1000 بار می رفتند و می آمدند تا همان بشود که می خواستند. خدا یکی بود و یار هم یکی. آن روزها هیچ چیزی یک بار مصرف نبود. چینی گل سرخی بود و لیوانهای بلور اصفهان. سفره ها را اندازه می زدی سر تا ته یک کوچه را می گرفتند. بند رخت می زدند توی حیاط، انگار قرار بود یک سرش به کندوان برسد، یک سر دیگرش به تالاب انزلی. لباس ها را در تشت می شستند. نه قوطی رب گوجه فرنگی در انبار پیدا می شد، نه شیشه های کوچک ترشی. هرچه بود به وفور و خروار بود. چندین نفر جمع می شدند دور هم، رب انار و نارنج می گرفتند. مربای بهار نارنج و بالنگ. دیگ های مسی و اجاق های بزرگی که آغوششان همیشه به روی فسنجان و قیم بادمجان باز بود. نه کسی از لانکوم و ورساچه چیزی می دانست، نه چیزی از قیمت دلار و سکه. عطر آشنای برنج تارم و سبزی پلو و ماهی برای هیچ همسایه‌ای حسرت آور نبود. عروسی که میشد انگار به جای یک خانه یک محله جوانی به خانه بخت میفرستاد. حنابندان رنگ شب عید و چهارشنبه سوری داشت. حال خرابی ها مهم بودند. آدم ها وقت میگذاشتند برای هم. صدای خنده اگر از حیاتی نمی آمد، شب نشینی دست جمعی را همانجا می گرفتند تا صاحب خانه فکر نکند تنها مانده. یاد خانم جون به خیر. همیشه می گفت غذا که می پزید حواستون به 2 بشقاب بیشتر باشد. مهمان سرزده نباید شرمنده سفره شود. حالا که فکر می کنم می بینم این روزها که همه چیز هست، انگار هیچ چیزی سر جای خودش نیست. جارو برقی و لباس شویی و ظرفشویی داریم. کنسرو شیر مرغ تا جان آدمیزاد توی بازار پیدا می شود. گوشی های آنچنانی هم هست. خیلی چیزها به خانه ها آمدند که آن وقتها خوابشان را هم نمی دیدیم. اما چقدر از کودکی هایمان پیرتریم. صدای خنده که می آید تعجب می کنیم. از دوست داشتنها بوی دروغ و فریب می آید. دور همی که دیگر در کار نیست، چند نفر آشنا هم که اتفاقی در خیابانی جایی یکدیگر را می بینند، به جای حال هم نرخ ارز و طلا را می پرسند. کاش خدا برایمان کاری می کرد.